سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین این ویدیو رو میبینید خوب باشید. ما امشب اومدیم به غرب تهران به محله باغ فیض و میخوایم بریم به مرکز خرید تیراژه که یکی از قدیمی ترین ولی در عین حال لوکس ترین مراکز خرید تهرانه که خیلی توی غرب تهران محبوبه. میخوایم بریم با هم دیگه حال هوای این مرکز خرید رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. راجع به این مرکز خرید بهتون توضیح بدم که اول ویدیو هم گفتم یکی از قدیمی ترین مرکز خریدهای تهرانه. تو سال 1382 یعنی 20 سال پیش افتتاح شده و در زمان خودش لوکس ترین مرکز خرید تهران بود. ولی خب با توجه به اینکه الان مرکز خریدهای خیلی شیکی ساختن دیگه اینجا کمی قدیمی شده ولی همچنان زیباست و محبوبه و خیلی از تهرانی‌ها برای خرید کردن میان اینجا، چون هم کیفیت لباسهاش خوبه و هم قیمت لباسهاش مناسب‌تر از جاهای دیگه هستش و بگردید میتونید حالا اجناس و لباسهای خوبی پیدا کنید. مثلا این فروشگاه رو ببینید قیمتا رو زده. کت و مثلا کفش و کالج 788,000 تومانه با تخفیف میشه 15-16 دلار. شلوار جین 488,000 تومان حدود 10 دلار. پیراهن و تیشرت هم 250 میشه حدود 4-5 دلار. یعنی اینجا بگردید هم لباس‌های خیلی با کیفیت میتونید پیدا کنید با قیمت‌های خوب و قیمت هم به دلار گفتم که مخاطب خارجیمون هم بدونن. اینم بگم که طبقه آخر یه شهربازی به نام شهربازی سرزمین عجایب که خیلی معروفه توی تهران، خیلی از تهرانی‌ها میشناسن. حالا اونجا رو هم میرم یه تیکه بهتون نشون میدم.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگی کانالمون، دمتون گرم بابت اینکه همیشه ما حمایت میکنید و ویدیوها رو میبینید. دمتون گرم بابت اینکه کامنت میدین به ما. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. ما همیشه سعی میکنیم بهترین جا رو بهتون نشون بدیم. حتما نظرتون رو به ما درباره این ویدیو تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.